اگر در فضای اینترنت بزرگترین گنج‌های گمشده دنیا را جستجو کنید، خواهید دید که این لیست یک گنجینه بسیار بزرگ را در خود کم دارد و آن بزرگترین گنج ایران است که گم شده و هنوز هم خبری از آن نیست. اما قصه این گنج گم شده در ایران چیست؟ بر اساس اطلاعات تاریخی، بزرگترین گنج ایران یا گنجینه پادشاه بزرگ ایران در زمان سلسله هخامنشیان متعلق به داریوش سوم هخامنشی که در بین سالهای 380 تا 330 قبل از میلاد زندگی می‌کرده است بوده. این گنج بسیار بزرگ از دوران ایران باستان در دست پادشاهان هخامنشی بوده است. این سلسله تاریخی که به بیش از 50% دنیای زمان خودش حکومت می‌کرده، این گنج را طی نبردهای بزرگی در مصر و بابل و همچنین باج و خراجی که از دولت‌های زیر دست خودش می‌گرفته به دست آورده بود. میگویند که بخشی از این گنج را امپراتور مقدونیان اسکندر بزرگ زمانی که در سال 334 قبل از میلاد به ایران حمله کرد به تسخیر خود درآورد و با خود از ایران خارج کرد. اما اسکندر مقدونی دقیقاً چه مقدار از این گنج را به دست آورد؟ بیشتر گنج‌هایی که اسکندر مقدونی از حمله از ایران به دست آورد از شهر باستانی تخت جمشید بود. اسکندر تنها در بخش تخت جمشید با خود در حدود 19,000 تن طلا و 9,000 تن نقره خارج کرد. تاریخ نویس معروف یونانی هرودوت نقل می‌کند که در شب به آتش کشیدن تخت جمشید یکی از اهالی محلی منطقه خبر جابجایی مقدار زیادی طلا و نقره توسط سپاهیان داریوش سوم چند روز قبل از اشغال شهر را به اسکندر می‌دهد. هرودوت در نوشته‌هایش مقدار طلاهای خارج شده توسط شاه هخامنشی را حدود 10 برابر کل غنایم اسکندر می‌داند. هرودوت نقل می‌کند که داریوش سوم آخرین پادشاه سلسله هخامنشیان با کاروان بزرگی از گنج‌هایش به اقامت تابستانی خود در حکمتانه، شهری که امروز همدان نامیده می‌شود، می‌رود. بنابر اسناد باستانی موجود، داریوش هخامنشی قبل از آنکه کشته شود دستور می‌دهد که تمام طلاها، نقره‌ها و اشیاء قیمتی را در نزدیکی شهر دفن کنند. وقتی که اسکندر اقامتگاه تابستانی را به تسخیر در می‌آورد، هیچ اثری از گنج داریوش به دست نمی‌آورد. اسکندر نیروهایش را وادار کرد هفته‌ها در اطراف شهر به دنبال گنج مدفون بگردند که در اصل جستجوی بی‌حاصل و بی‌نتیجه بود. 250 سال بعد سردار رومی مارکوس لیزینیوس کراسوس به جستجوی این گنجینه طلا پرداخت و برای آن حتی با پارتها، یکی دیگر از اقوام آسیای صغیر که در آن زمان بر ایران حکومت می‌کردند، وارد جنگ شد، ولی به نتیجه‌ای نرسید. بعد از پارتها، سرداران رومی جولیوس سزار، مارکوس آنتونیوس و همچنین امپراتور معروف روم نرون هم همگی به دنبال گنج داریوش گشتند، ولی هیچ وقت آن را پیدا نکردند. در سال 1352 شمسی شاه وقت ایران دستور کاوش این گنج را داد. یک هیئت آمریکایی با پیشرفته‌ترین تجهیزات حفاری و اکتشاف به کار پرداخت، اما نتوانست گنج را پیدا کند. اما در ادامه این ویدیو ما قصد داریم که احتمالات و نقاطی که احتمالاً این گنج میتونه در اونجاها باشه رو با هم بررسی کنیم. با محاسبه سرانگشتی میتوان ارزش گنج داریوش سوم را محاسبه کرد. بنابر گفته هرودوت، تاریخ نویس یونان باستان، اسکندر بعد از فتح تخت جمشید چیزی حدود 19,000 تن طلا به دست آورد و با احتساب این نکته که گنج داریوش 10 برابر این مقدار بوده است، به این نتیجه میرسیم که داریوش حدود 190,000 تن طلا را پنهان کرده است. با توجه به ارزش روز طلا، ارزش این گنج چیزی حدود 7 تریلیون و 980 میلیارد دلار برآورد میشه. این رقم چیزی حدود 3 سال بودجه کشور آمریکاست. دکتر جان رابرتس، رئیس تیم باستانشناسی آمریکایی که در سال 52 اطراف همدان را برای پیدا کردن گنج مورد کاوش قرار داده بود، اعتقاد داشت که تنها 2 سناریو را میتوان برای مکان گنج داریوش در نظر گرفت. سناریوی اول این است که نیروهای داریوش سوم گنج را در همدان پنهان نکردند، بلکه آن را به صورت مجزا در تمام نقاط امپراتوری خود پنهان کردند. او سیستم‌های چاپاری یا پستی قدرتمند امپراتوری هخامنشی را دلیل محکمی برای این سناریوی خود می‌دانست. او معتقد بود که داریوش سوم با استفاده از این روش احتمال شبیخون زدن نیروهای اسکندر مقدونی به گنجش را در طول مسیر به حداقل می‌رسانده است. سناریوی دوم این باستانشناس هم این بود که شاید قصه انتقال گنج بزرگ به همدان از اساس ساخته و پرداخته خود پارسیان بوده است تا بدین وسیله دستبرد زدن به این گنج را غیر ممکن کنند. دکتر رابرتس معتقد بود که اگر سناریوی دوم درست باشد،
به احتمال زیاد این گنجینه بزرگ در جایی در نزدیکی تخت جمشید پنهان شده است. اما این مکان نزدیک تخت جمشید کجا میتوانست باشد؟ دی‌ماه 1395 روستای فاروق از توابع مرودشت 12 کیلومتری تخت جمشید. نیروهای نظامی، انتظامی، اطلاعاتی و امنیتی سراسر منطقه کوهستانی خارج مرودشت و حوالی روستای فاروق را به اشغال خود درآوردند تا احدی به محل اختفای گنج‌های چند هزار ساله در این منطقه پا نگذارد. یک سنگ مدور غلطان ورودی این دهلیز افقی به عمق غار را در زیرزمین مسدود کرده است. معبدی که در این شهر زیرزمینی بجامانده از هخامنشیان به طور سالم و درس نخورده به جا مانده، حاوی هیکل‌ها و تماثیل عظیم 3 الی 5 متری پوشیده از طلاست. این معبد به طور کامل سالم مانده مشتمل بر سالن‌ها و فضاهای مختلف است. در ادامه فیلم‌هایی که از گنج‌های پیدا شده در این مکان گرفته شده رو با هم می‌بینیم. با دیدن این فیلم ها این نکته مشخص میشه که حجم طلاهای پیدا شده در این فیلم ها نسبت به مقداری که هرودوت گفته بسیار کمتره. شاید این تمام طلاهای هخامنشیان در اون دوران بوده و شاید این تنها یکی از غارهایی باشه که در اطراف اون منطقه نگهدارنده گنج‌های باستانی ایران زمین باشه.